جای تأثیر نیست که یک فردی میخواد دینش رو تبلیغ کنه، میخواد مذهبش رو تبلیغ کنه، بعد در کشور مانعش بشن، کارش از او بگیرن، استادیش رو بگیرن، کرسی دانشکدهش رو از او بگیرن، بعد او رو منتقل کنن از دانشکده ادبیات مشهد در اختیار وزارت علوم بگذارن. بعد که حسینیه ارشادی است، دکتر بیاد اینجا سخنرانی کنه، اینجا تاریخ ادیان درس بده، هر روز پیغامی، تهدیدی، تطمیعی، بعد که ببینن اثر نداره و خود دستگاه اون وقت گرفتار دیگران سیاه کلا امثال اینا بود، یک مدتی مجال پیدا کرد حسینیه برای تبلیغاتی. بعد که از اونا فارغ شدن حسینیه رو بستن، مدتی گذشت مرا گرفتن. دکتر به خیال این که مرا به خاطر او گرفتن رفت خودش رو معرفی کرد، منم آزاد نکردن. 1 سال و 13 روز از این زندان به اون زندان در حال کهولت و بیماری های متعدد. دکترم که رفت خودش معرفی کرد او رم نگه داشتن. درست است که من بیمار بودم، مسن بودم، ولی توی جمعیت بودم، در قصر بند 4، بند 3، بند 5، از این بند به اون بند. ولی دکتر در کمیته 1.5 سال خورده‌ای در یک سلول انفرادی او رو نگه داشتن. کسانی که زندان رو دیدن میدونن من چی میگم. در یک سلول انفرادی انواع شکنجه های روحی داده و بعد دعوت ها کرده، وعده ها داده، تهدید ها کرده، اثری نکرد. ولی خدا خواست دکتر وقتی در فرانسه بوده علاوه بر فعالیت های سیاسی که با دانشجویان ایرانی می کرده، با الجزائری ها هم قدمی داشته. یک وقت در وسط خیابون کتکش میزنن که از هوش میره و گفت وقتی چشمم باز کردن خودم روی تخت بیمارستان دیدم که گویا پاش شکسته بود، دستش خراش برداشته بود. یک وقتم به زندانش بردن که ظاهرا آشناییش با فرانتس فانون، نویسنده دوزخیان زمین و آثار بسیار دیگه، این مرد بسیار بزرگ و نویسنده اگرچه مسلمان نبود، با هم رفاقت و مکاتبه پیدا کردن. آشناییشون از زندان سیته بود. مقصود اعظم اینجاست بعد که الجزایر پیروز شد همین دوستان دکتر اونجا وزیر و وکیل و صاحب مقامات بزرگ شدن. شاه اونجا رفت برای که نیاز داشت به اون که واسطه آشتی ایران و عراق بشوند، از اونا حرف شنوایی داشت. اونها یقش گرفتن. همین دوستان دکتر زمان فرانسهش که حالا وزیرن در الجزایر جلو اشاره گرفتن که باید دکتر شریعتی را آزاد کنیم و او هم قبول کرد و وقتی وارد فرودگاه شد دستور آزادی دکتر داد و کسی که او را تهدید کرده بود که میخوان تجدید محاکمت کنن که معنی این حرف را اونایی که آشنایی با زندان دارن میدونن. وقتی که او تهدید کرد دکتر را، اون تیم سرزندی پور بود، ولی خدا خواه چنین پیش آمدی بشه و مسافرتی برای شاه به الجزایر
دکتر آزاد شد و زندیپور ترور شد، کشته شد. این است که واقعا بسیاری از حوادث زندگی دکتر جنبه خارق العاده داره که یکیش اینه و حالا من نمیخوام در اون باب صحبت کنم. بعد از زندان هم باز او رو ول نکردن، هر روز یا احضار به سازمان یا از سازمان میرفتن منزلش، تحبیب میکردن بیا کار علمی بکن، بیا تدریس کن در هر جا میخوای، بیا با آقای مثلا احسان نراقی همکاری کن. وقتی قبول نمیکرد تهدید میکردن، تهدید به قتل میکردن. و چه کردند و چه کردند تا وقتی که دکتر دید اصلا از مرگ که نمیترسید، آرزوی شهادت بود. در همین سفری که آمد به مشهد و به من خبر ندادن ولی با دیگر اقوام خداحافظی کرد، به منزل خواهر بزرگش میره، در حالی که توی حال قدم میزده با خودش میگه چقدر بده که آدم در بستر بمیره. اون هم مثلا به مسخره میگه به مرض اسهال. و چقدر لذت بخش از شهادت که انسان شهید بشود و در کنار اون شیرزن کربلا زینب دفن بشه. خواهرش گریه میکنه که برادر چی شده که تو این سفر از مرگ زیاد حرف میزنی؟ تو که جوان هستی چرا دل ما رو میسوزانی؟ میخنده میگه خواهر از مرگ که نباید ترسی، این یک آرزویی بود من کردم و بعد دیدیم چه شد و چطور. وقتی که از اینجا بی خبر رفت این اولش نکردم و تمام چیزهاش که ازش گرفتم منحصرا جانش موند که از این مملکت خارج کرد تا جانش را هم در راه عقیدهش، در راه ایمانش داد. او رفت به اروپا برای اینکه برای جوانان اونجا فعالیت کنه، برای انجمنهای اسلامی اونجا و در برابر این اسمهایی که حالا در برابر اسلام قرار گرفته، او کسی بود که شاید از دیگران شایسته تر بود برای جواب دادن به این مطالب. در هر حال گذشته است. به مناسبت هجرت دکتر مردم ما قدردانی و حق شناسی کردند و من از همشون و از همه شما که اینجا تشریف دارید به سهم یک پدر داغدیده تشکر میکنم.